وقتی داشتم این مطلب مرتب میکردم که براتون بگم به قسمت حقوق که رسیدم واقعا شوکه زده شدم. پس تا آخر ویدیو با هم باشید که حتما ویدیو جالب براتون میشه. این مزارع من برای دوستم فرستاده بودم و اونا رو خونده بود، یکم شوکه شد. سلام بچه ها، امروز من میخوام شغل مهندسی کامپیوتر در کره جنوبی با ایران رو براتون مقایسه کنم. کلا از نظر حقوقی، مزایا و اینجور چیزا، کلا همه چی دیگه. همینطور که خیلی از شما میدونید من خودم به عنوان مهندس کامپیوتر حدود 3 سال هست که داخل کره جنوبی دارم کار میکنم. همینجا فارغ التحصیل شدم، تو رشته مهندسی کامپیوتر کارشناسی دارم و اطلاعاتی که میخوام بهتون امروز بدم کلا اطلاعاتی هست که از حالا تجربه خودم داخل زندگی کره در حالا زندگی کاریم به دست آوردم و همینطور از یک نفر از دوستام داخل ایران که به عنوان مهندس کامپیوتر چند سالی هست داره کار میکنه درخواست کردم که به من حالا اطلاعاتی در مورد ایران رو بده که بتونم اینا رو با هم دیگه مقایسه کنم. پس مطمئن باشید که اطلاعاتم معتبره. وقتی داشتم این مطلب مرتب میکردم که براتون بگم به قسمت حقوق که رسیدم واقعا شوکه زده شدم. پس تا آخر ویدیو با هم باشید که حتما ویدیو جالب براتون میشه، حتی اگر مهندس کامپیوتر نباشید. Oh my god! سال اول، یعنی بحث اول اینه که حالا چه شرکت هایی هست در زمینه آیتی که مهندس کامپیوتر بعد از فارغ التحصیلی از دانشگاه میتونه برای اونا اقدام کنه و بره داخلشون کار پیدا کنه. در مورد کره بهتون بگم که هم شرکت های کره‌ای هست و هم شرکت های بین المللی. شرکت کره‌ای مثل کاکاوتاک و لاین و نیور و از اینجور شرکت ها هست و حالا شرکت های دیگه هم که مثلا جدیدن معروف شدن، مثل حالا فکر کنم پیمین بهش میگن، آره اسم حالا شرکتش یه چیز دیگه است، اسم اپش حالا پیمینه، اسم شرکتش میشه اوهان هیونجدر، برادران اوهان. آره. یه سری شرکت بین‌الملل هم داخل کره هست که میتونیم داخل اونا کار پیدا کنیم ما مهندسای کامپیوتر، مثل گوگل کوریا، ای بی، آی بی ام، آمازون و همینطور مثل حالا شرکت های دیگه مثل نتفلیکس و اینا بکنم باشه. حالا سراغ ایران بریم. دوست من اسم یه سری شرکت ها رو بهم داد که من حتی توی زندگیم اینا رو نشنیدم، فکر کنم همشون جدید باشن. حالا اگر من بگم شاید شما آشنا باشید باهاشون. یکیش سداد، داتین، اسنپ و مفید. حالا من نمیدونم حالا هر کدوم از این شرکت ها در چه زمینه فعالیت دارن. اسنپ رو فقط میشناسم از بین این 4 تا که اسنپ فود و حالا اسنپ تاکسی و اینا فکر کنم دارن. البته این دوتا فرق میکنه یا یکیه نمیدونم. شما بهتر میدونید، برام کامنت بذارین که برام متوجه بشم. و حالا به جز این شرکت داخلی ایرانی کلا شرکت بین‌المللی وجود نداره داخل زمینه آیتی در ایران که بشه داخلش کار کرد. بله. متاسفانه. فکر کنم چیز طبیعی بود، نباید انتظار می‌داشتم. بریم سراغ موضوع بعدی. موضوع بعدی حالا روش استخدامی داخل این شرکت ها چجوری هست. کلا داخل کره جنوبی اینجوریه که از طریق سایت ها مثلا میتونی اطلاعات کاریابی رو پیدا کنی و برای شرکت ها اقدام کنی. پروسه اقدام کردن هم به این صورته که اول شما رزومت رو میدی، بعد یک امتحان کدینگ داری معمولا. اگر حالا چند سال از سابقه کار گذشته باشه معمولا امتحان رو نمیدی، یا بعضی وقتا به جاش یه پروژه کوتاه بهت میدن انجام بدی که بهشون ثابت کنی که تو مثلا مهارت داری. بعد از اون یه مصاحبه فنی داریم، بعدش هم یه مصاحبه داریم با حالا مراتب سمت بالای شرکت و تمام. پروسه حالا ایران چطور بود؟ برام جالب بود، خیلی شبیه به کره بود. اونا هم همینجوری داخل ایران هم مهندس کامپیوتر از طریق سایت کاریابی میزنن که کارا رو پیدا میکنن، اقدام میکنن براشون و حالا پروسش یکم متفاوت بود. اول اینکه رزومه میدی، بعدش دعوت میشه به مصاحبه. مثل حالا کره که من گفتم مصاحبه فنی است، ولی اون بحث امتحان تست کدینگ رو مثل اینکه ندارن، شاید داخل هم مصاحبه فنی بپرسن. بعدش یه مصاحبه دوم با منابع انسانی یا مدیریت هست و بعد از اونم مثل اینکه
شما یه سری آزمایشات میری مثل آزمایش اعتیاد و سوء پیشینی و اینا که مثلا داخل کره ما همچین چیزی رو نداریم، سوء پیشینی و آزمایش اعتیاد نمیخواد بدی. بعدی هم که میری سر کار میگه که داخل ایران حدود 1 تا 3 ماه آزمایشی کار میکنی که البته کرم همینطوری هست. قرارداد 1 ساله نوشته بسته میشه. اینش فرق میکنه با کره، چون کره کلا اکثرا رسمی قرارداد میبندن، خیلی کم میشه که قراردادی باشی. بعد از اون 3 ماه کارمند رسمی میشی و شرکت اصلا نمیتونه تو رو اخراج کنه تا وقتی خودت استعفا بدی یا اینکه یک دلیل خیلی قانع کننده داشته باشه برای اخراج کردنت. ولی مثل که تو ایران سالیانه قرارداد میبندن و میگه که مشکلی هم نیست، به خاطر اینکه خیلی زیاد شغلشون عوض میکنن. البته کرم خیلی زیاد عوض میشه، ولی مثلا نمون حد که مثلا هر سال بخوای عوض کنی، تقریبا 3-4 سال یک بار شغلشون رو عوض میکنن. و مثل اینکه تو ایران گاهی هم از طرف بخوان که پروژه انجام بده بعد استخدامش میکنن ببینن مهارتش چقدر. فکر کنم از لحاظ خیلی شایسته کره بود با یکم تفاوت مختصر. Seriously. خب بریم سراغ بخش جذاب و شوک کننده که حقوق هست. وای نمیدونید، بذاریم براتون بگم. اول از کره بگم براتون. منم خودم مقایسه کردم با ایران، نمیدونستم در این حد تفاوت داشته باشه. حقوق حالا کلا مهندسی کامپیوتر به 3 دسته تقسیم میشه. یکی لول جونیر هست، یکی میدل، حالا همون مید سنیر بهش میگن حالا، و یکی دیگه هم همون سنیره. جونیرها معمولا از 30 تا 50,000 دلار حقوق میگیرن. بعد حالا اون میدل اینا از 40 تا 60,000 میلیارد قاطدم 40 تا 60,000 دلار در سال هست، در سال. و اونایی که حالا سنیر هستن، ادوانس لول هستن، با توجه به حالا مهارتی که خودشون دارن، زمینه‌ای که داخلش هستن، از بین 60 تا 200,000 دلار در سال هست که متفاوته. حالا به تومن که امروز بخوام تغییرش بدم، شما فکر کنید مثلا چند روز پیش دلار 40,000 تومن بود هر یک دلار. حالا نمیدونم وقت شما دارین ویدیو رو میبینید دیگه چقدر رفته باشه بالا. یعنی میشه حقوق یک جونیر که از 30,000 دلار شروع میشه حداقل 1,350,000,000 تومن. و حالا نهایتش که گفتم میشه 200,000 دلار در سال، میشه نزدیک به 9 میلیارد. نزدیک به 9 میلیارد تومان در سال. واو، یعنی حداقل شما فکر کن یه 700 میلیونی هر ماه داری. واو، چقدر تفاوت. ایران نگفتم هنوز، ایران رو بگم دیگه بیشتر شوکه زده میشه. در مورد ایران از این دوستم که پرسیدم گفت البته شهر تا شهر فرق میکنه. حالا من حقوق سئول رو بهتون گفتم، حقوق تهران رو بهتون میگم که مقایسه کنید که حقوق ماهیانه بین 10 تا 12 میلیون هست. حالا من به دلار که تبدیل کردم میشه سالیانه 3 تا مثلا 3600 دلار. چی؟ آره 10 برابر تفاوت داره. یعنی حقوق جونیر داخل کره 3,000 نه خدا سالیانه 30,000 دلار بود، ولی در ایران 3,000 دلار در ساله. 10 برابر تفاوتشه. بله. فکر کنم کار خوبی کردم اومدم کره. و حالا اینجوریه که توی ایران گفتم که جونیرها از 10 تا 12 میلیونن، مید لولا هم مید سنیورها 15 تا 20 میلیون ماهیانه است و سنیورها هم از 30 میلیون تا 45 میلیونه. حالا شاید یه سریان باشن که فکر کنم تا 100 میلیون هم ماهیانه بگیرن، بستگی داره که پوزیشنت چی باشه. یعنی میشه حدوداً میگم دقیقاً 10 برابر 12 برابر تفاوت داره با کره این حقوق. و البته بهتون بگم که کره جنوبی نسبت به کشورهای دیگه سطح حقوق مهندسی کامپیوتر پایین هست. مثلا شرکتایی که داخل آمریکا هستن یا اروپا خیلیشون خیلی بیشتر درآمد میدن. البته اینم باید بگم که مثلا این کشور مثل سوئیس یا مثلا اینا
درسته که شاید درآمدش بالاتر باشه اما به همون اندازه هم هزینه زندگی نسبت به کره بالاتر هست. اینم باید در نظر گرفت. خب بعد از حقوق بریم به سراغ یه سری مزایای شرکت که مثلا در اختیار کارمنداش قرار میده. اینم واسه من خیلی جالب بود چون شرکت ما خیلی چیزا رو در اختیارم میده و برام خیلی جالب بود که مهندس کامپیوتر داخل شرکتش چه مزایایی داره حالا به جز حقوق و اینا. اول از شرکت خودم براتون شروع کنم. داخل کره یکی بود به من کامنت نمیشه این نگو داخل I'm sorry. در کره جنوبی شرکت ما حالا مزایایی که داره براتون بگم، نوشتم براتون چون لیست طولانیه میخونم از رو. یکی 4 بیمه هست که برامون ثبت نام میکنن. یکی بیمه کار هست، بیمه سلامت، بیمه حوادث، بیمه بازنشستگی، کمک هزینه ازدواج، هدیه به خانواده برای تولد 50 سالگی، 60 سالگی، 70 سالگی، هدیه تولد، تخفیف در سود وام برای خرید خونه. مثلا از بانک شما بعد از اینکه میخواین خونه بخرید شما از بانک وام بگیرید سودو بهتون تخفیف میده شرکت، یعنی از حساب شرکت براتون پرداخت میکنه. چکاپ سلامت سالیانه داریم. وای من اون روز دفعه چند ماه پیش بود رفتم چکاپ، کل بدنمو کلا آزمایش کردن، از حالا شامل حالا چکاپ سرطان همه نوعش میشه، حالا کلا خیلی چیزای دیگه. ایدی میدن بهمون. کلا یه 2 تا عید رسمی داریم داخل کره. سال نو هست، یه دونه هم شکرگزاری هست، اون داره بهمون عیدی میدن. یه دونه هم به مناسبت تأسیس شرکت، سالروز تأسیس شرکت، اونم بهمون بازی عیدی میدن. یه کارت پوینت هم داریم که مثلا هر سال یک مقدار شارژش میکنن به اندازه حالا تقریبا یکم از حقوق خود کمتره، اونو شارژ میکنن، با اون میتونی مثلا خرید کنی، فقط با کارت میشه خرید کرد. هزینه ناهار رو که کلا میدن. به جز اونم هزینه شام و وقتی که اضافه کاری کنی بهت میدن. هزینه تاکسی هم بهت میدن وقتی که اضافه کاری میکنی. به جز اون دیگه باز هزینه خرید کتاب و آزمون زبان، کلاس زبان اگه بخوای شرکت کنی، هزینه باشگاه ورزش اگه بخوای بکنی بهت میدن. حالا بریم سراغ ایران که من از دوستم پرسیدم، حالا اینا رو بهش گفتم خب شما تو شرکتتون چی دارید، مثلا ایران چی داره شرکت آیتیش، و متاسفانه چیزای زیادی نبود در حد اینکه بخواد فقط بیمه داشته باشه و اینکه غذا رو معمولا میگه تامین میکنن، بیمه رو میدن، پاداش تکمیل پروژه میگفت داریم، ایدی هم مثل این که میدن و میگه در این حده فقط، که فکر کنم نسبت به حالا اون چیزایی که من گفتم خیلی کمتر باشه. امیدوارم که شرکت ایرانی هم یک کمی به فکر بیفتن برای حالا کارمنداشون مزایای بیشتری فراهم کنن. کرم اولش اینجوری نبود، قبلا هیچی نداشت و الان چون کارمند مخصوصا مهندس کامپیوتر کم هست، این رقابت بین شرکت ها پیش اومده که بخوان حالا مزایای بیشتری در اختیار کارمنداشون قرار بدن که کارمندای بهتر برن جذب اون شرکت ها بشن. به جز اینا حالا یه سری مزایای غیر مالی، مثلا یه سری امکاناتی که داخل خود شرکت هست و خیلی خوب هست میشه استفاده کرد رو من گفتم ببینم چی هست، مقایسه کنیم با هم دیگه. مثلا شرکت ما چند تا چیز داره که من خیلی دوستشون دارم و به خاطر اونا نمیتونم حالا از این شرکت برم. یکیش اینه که ما اتاق ماساژ داریم. ماساژ 2 نفر داخل این اتاق هستن، یک مرد و یک خانم، و شما از طریق سایت حالا شرکت میتونید برین ثبت نام کنید، هر 2 هفته یک بار میتونید برین ماساژ کل بدن بگیری و کلا خیلی حال میده. وقتی که یعنی فکر کن یه روز کلا مثلا روزایی که اضافه کاری میکنم فرداش قشنگ میرم یه ماساژ، مثلا کل خستگی از بدن میره ها، خیلی حس خوب میده. به جز این یه چیز دیگه که در مورد شرکتم خیلی دوست دارم باشگاهه که جدیدن اوپن کردن توی طبقه فکر کنم بیوان هست، یه دونه باشگاه جدید درست کردن برای کارمندا. فکر کنم ماهی 10,000 بیشتر نمیگیرن زمان، اونم برای اینکه بری حتما.
اونجا ترینرهای شخصی هم هستن که میتونی بری ازشون سوال کنی، مثلا که حالا من میخوام حالا فرم بدنم رو تغییر بدم و اینا، بهت مشاوره میدن، کمکت میکنن و اینا و کلا از همه لحاظ عالیه. به جز اونم حالا ما درمانگاه داریم، داروخونه داریم، کافی شاپ داریم داخل شرکت، روانشناس داریم اگر لازم بشه استرس داشته باشی میتونی بری باهاش صحبت کنی و همینطور حق انتخاب در مورد دورکاری هم داری که اونم بستگی به تیمت داره، یعنی رئیس تیمت، مدیرت بخواد تو دورکاری بکنی یا نه. مثلا تو تیم قبلی من که بودم دوست نداشت رئیس تیممون، ولی تو این تیمی که الان هستم اوکی، مشکلی باش نداره، ولی میگه که هفته 1 روز یا بعضی وقتا 2 روز میتونید فقط دورکاری کنید. حالا بریم سراغ ایران. این فضایی رو من برای دوستان فرستاده بودم و اونا رو خونده بود، یکم شوکه شد و گفت خیلی شرکت کمی هست تو ایران که بخواد همچین مزایایی داشته باشه مثل حالا اتاق استراحت یا ماساژ و اینا. اما شرکتایی که حالا نام برده بود همون اول ویدیو بهتون گفتم مثل اسنپ و اینا، میگه که اکثرا اتاق بازی شاید داشته باشن که میتونی بریم گیم انجام بدی و ایناها، و یا اینکه انتخاب دورکاری داشته باشی، خودت بخوای مثلا انتخاب کنی که داخل خونه کار کنی. نسبتا بد نیست، ولی بازم من انتظار دارم که این بخواد بهتر بشه روز به روز داخل ایران، مخصوصا برای مهندسی کامپیوتر. مورد بعدی در مورد روزهای کاری هست که شاید شما هم کنجکاو باشید. در کره 5 روز ما میریم در هفته سر کار، ساعتام شناور هست، بستگی به خود داره میخوای انتخاب کنی. البته بیشتر شرکت ها اینجوریه که از 9 تا 6 عصر میرن سر کار و یعنی 8 ساعت و از این لحاظ با ایران یک کمی مشابه بود. من دوستم پرسیدم اونم گفتش که همینطوریه، ولی ایران از شنبه شما تا چهارشنبه میرین سر کار، ولی کره ما از دوشنبه تا جمعه میریم سر کار. از این لحاظ کره و ایران فکر کنم که خیلی شبیه به هم هستن. مورد بعد مرخصی هست که ما هر ماه به ازای یعنی هر 1 ماه که شما کار کنی 1 روز مرخصی بهت میدن، اما اگر 1 سال داخل اون شرکت کار کرده باشی سال دوم طبق قانون 3 روز بیشتر بهت میدن، یعنی میشه 15 روز. و کلا شرکت ما چون یه شرکتی هست که حالا کارهای کارخونه‌ای هم داره به جز حالا آفیس، 4 روز بیشتر مرخصی میده به کل کارمندا، یعنی میشه من الان سالیانه 19 روز یعنی مرخصی دارم که خدا رو شکر نسبت بقیه شرکت ها خیلی بهتره. و حالا ایران تنها چیزی بود که من واقعا نسبت بهش حسودی کردم که ایران مثل این که به ازای هر 1 ماه شما کار کنین 2.5 روز مرخصی داری، یعنی میشه سال 1 ماه مرخصی داری. در مورد حالا مرخصی زایمان و اینام که من پرسیدم میگفت فکر کنم 6 ماه هست داخل ایران. میگفت مطمئن نیستم در این مورد، حالا اگر فکر میکنید که 6 ماه نیست داخل کامنت ها برام بذارید حتما که کامنتتون رو پین کنم. در کره هم اینجوریه که حدود 1 سال هست، برای مردا فکر کنم 6 ماه هست، برای خانوما 1 ساله. جدیدن مثلا که تو اخبار خوندم نوشته بود 1 سال و نیمش میخوام بکنن، حالا نمیدونم راست دروغه یا نه. Okay. و مورد آخر یعنی مهمترین این بود که حالا شما وقتی که شغلت مهندس کامپیوتر باشه فکر میکنی که بعد از چند سال کار حالا میتونی یه خونه بخری. در کره اینطوری هست که حالا کره هم جدیدن وضعیت خونه خیلی بالا و پایین شده. چند وقت پیش خیلی قیمت رفته بالا، اما جدیدن باز قیمت اومده پایین. جوریه که من فکر کنم با 5 سال کار 6 سال کار قطعی میتونین یه خونه بگیری. اما مثلا اینکه 2 نفر مثلا ازدواج کنید و همسرتون هم کار کنه شاید خیلی زودتر مثلا بتونید خونه رو بگیرید. در مورد ایران که پرسیدم این سوالو، دوستم گفتش که اصلا نمیدونم، نمیشه پیش بینی کرد، نمیشه چون نمیدونی هم حقوقت مثلا چقدر بالا پایین میشه، هم وضعیت دلار، هم وضعیت خونه، کلا گفت کلا همه چیز نامعلومه. وطنم ای شکوه پا بر جا. در مورد قیمت خونه هم فکر کنم جالب باشه بیام یه مقایسه انجام بدم ببینم قیمت خونه داخل تهران و سئول چقدر با هم تفاوت داره و این رشدش هم با هم مقایسه کنم، فکر کنم جالب باشه. اگر کنجکاو هستین در مورد خونه هم باز برام کامنت بذارید. خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردید، دوستتون دارم،
خداحافظ.